يا مسلمين ونعرف احمي ذلك محمد رسول الله افضل الاقدام مشرف اختلاف مدينه منوره كونجر مكر فرماندهی و پایگاه حکومت اسلامی در آمده ایجاد مؤاخات بین مسلمانان بین مهاجرین و انصار و بین خود انصار و خزرج بود و اونجا بود که لکه های نیم بر چهره یهود نشست اینجا آمد گفت آقا اختلافات بیندازیم اختلاف بیانداز و حکومت کن لحاظا ما باید سر بکنیم مسلمانان دنیا اختلاف و تشتت را بریزیم در زمار دار تاریخ و به قول استاد ندوی رحمت الله علیه میفرما ان مسئولیت العلماء و المفکرین المسلمین ان یفضل الاسلام على كل جماعت و مؤسست و مدرست و طائفت و حزب مسئولیت علماء و متفکران و دانشمندان اسلام اینه که اسلام را بر هر فکری بر هر مذهبی بر هر جنبشی فضیلت بدن ولتكن مصلحة الدين والعقيدة مفضلة على كل مصلحة حزبية أو جماعية مصلحة إسلام در نظر بگیرن مصلحة قرآن ودين در نظر بگیرن بجول هم نيفتن مولد فكر عقيدة وأرمان إسلامي بشن وبخصوص جمهوري إسلامي إيران كنداي أم القرى بودن در جهان إسلام سر ميده جوانها نامه نوشتن بارها در مورد مسئلهی که شبکه 3 که بعضی میگن شبکه جوانان که به تعبیر بعضی برادران شبکه جاهلان الان اسم گرفته این تفرق نیست چیه؟ آیا زمان اون نرسیده که واقعا مسئولین بزرگوار به فکر میفتن که امروز وحدت، انسجام، اتحاد یه ضرورته به خصوص در سال اتحاد ملی و انسجام اسلامی آیا اینو میطلبه که یه آقای مرتدی به نام تیجانی رو در ماه عسل که به خدا این ماه رو با این همه برکات ماه زهرمار کرد تعدادی از جوانها زنگ میزدن زار زار گریه میکردن که افطاری ما تبدیل به خون شد آیا زمان اونه که بیان این آقا رو بیارن که آقا اهل سنت 4 تا مذهب هست شیعه یه مذهبه من بخاطر این شیعه شدم سنی ها با حضرت علی مشکل دارن آقای یمنی حضرت علی رو بغض می‌ورزن من آمدم شیعه بشم که محب علی بشم بیچاره ها کور خوندی آقای یمنی آقای تیجانی من سنی اعلام میکنم میگم هر کس از اهل سنت با اهل بیت و حضرت علی دشمن باشد نه تنها سنی بلکه او را من مسلمان نمیدانیم اکبر الله اکبر الله الله و از اون طرف هر کس به خلفای راشدین و صحابه رسول الله اهانت بکنه اون را هم نه تنها شیعه بلکه اون را هم مسلمان نمیدانیم اکبر الله الله ما بغض علی داریم علی فاتح خیبر بله ما علی بزدل نداریم ما علی ترسو نداریم علی که زنشون بزنه اون هار هار گریه بکنه ما این علی رو قبول نداریم نه علی که بیاد به دوامیس مسلمین به دختر رسول الله اهانت بشه اون بشه تماشا بکنه علی رو نه ما قبول نداریم ما علی میشناسیم شجاع اسدالله فاتح خیبر شیر میدان بدر ما این علی رو قبول داریم دوستش داریم خلیفه چهار مسلمینه و بعد میاد چی مطرح میکنه اهل سنت 4 تا فرقن بیچاره تیجانی اهل سنت اگر 4 تا مذهبن در جزئیات با هم اختلاف دارن پشت سر هم نماز میخونن من حنفی به خدا قسم افتخار میکنم که در مدینه منوره و مکه مکرمه و در هرمزگان پشت سر یک امام شافعی نماز بخونم افتخار میکنم نمازم درسته ما در جزئیات در فضائل با هم اختلاف داریم ولی شیعه به قول یکی از علمای خود شیعه 126 مذهبن که همدیگر رو کافر میخونی فراموش کردی؟ زیدی ها و اسماعیلی ها و اثناعشری ها و علی اللهی ها و حجتی ها و چی ها و چی ها یک مذهبی شما واقعا جای تعصبه
آقای تیجانی آنگاه های جوان آنگاه هدایت شدن آقای تیجانی رو خوندی؟ برو آنگاه که گمراه شدید رو هم بخوا. جوابش دادن علماء، آنگاه که گمراه شدی، بدبخت شدی. من به شما بگم که تیجانی در از سنی نبوده، چون کسی، من بار دیگه همینو گفتم، چون کسی که سنی باشه، سنی پیرو سنت، به خدا قسم همینطور گذشتن شطر از سوراخ سوزن محاله، شیعه شدن یک سنی هم محاله. کار نداره اگه بخاطر یک تراکتوری، ماشینی، بنز الگانسی یا دختر شیعه رو بگیره بگه من شیعه هم، به اون کار ندار. اون دیگه شیعه نشده، اون تراکتوری شده، اون بنزی شده، الگانسی شده، اون شیعه نشده دیگه. بنز رو ازش گرفتی دومده برمیگرد سنی. از استرالیا یه دختر خانم بهم زنگ زد، گفت که از طریق اینترنت با یه آقا پسری در مشهد آشنا شدم، میخوام باهاش ازدواج بکنم. گفتم نه آقا خانم، این کار رو نکن، به نظر من به سلام نیست. گفت نه، اون قول داده سنی بشه، امشب هم میاد پیشت. آمد پیشم، گفتم جوون چی شده؟ گفت که میخوام سنی بشم. گفتم به خاطر چی؟ گفت به خاطر اینکه با اون دختر سنی ازدواج بکنم. گفتم تو امروز به خاطر اون دختر سنی شدی، فردا به خاطر یک دختر خوشگل‌تر می‌بینی مسیحی میشی. ما چنین سنی رو نمی‌خوام آقا، برو دنبال کارت. به اون دخترم زنگ زدم گفتم خانم مواظب باش، این گرگه، تومش امروز اونجاست و فردا تومه بهتر و لذیذتر پیدا بکنه برمیگرده. باور بکنید محال یک جوان مسلمان سنی با تحقیق میاد شیعه بشه. البته من نمیخواستم واقعا این مسائل رو مطرح بکنیم و نباید هم مطرح بکنیم، ولیکن چیکار کنیم؟ مجبوریم. ما میگیم به صراحت به مسئولین، به شما جوانا میگم، اولی که مسئولین سطح بالا خبر نداشتن واقعا، ولیکن اگرم خبر داشتن اونا میگیم که مسئله هسته‌ای ها مسئله مهمی است. ما در مقابل آمریکا، اسرائیل، همه این جنایتکاران به خاطر دفاع از مسئله هسته‌ای ایران کنار برادران شیعه بلکه در خط مقدم می‌ایستیم. برای اینکه اینو بدانند که مسئله هسته‌ای علی‌رغم اهمیت او، به خدا قسم اعتقادات اهل سنت به مراتب از مسئله هسته‌ای ایران مهمتر و افسرتر و بزرگتر. و اینو بدونید که اگر شما جوون معتاد داریم، جوون بیبندوبار داریم، جوون شرابخار داریم، جوان روزخار داریم، ولی وقتی که پای عقیده و آرمان و پای احانت به صحابه بیاد، همون جوان معتاد و بیبندوبار با هم خودش را مسلح خواهد کرد و فدای ابوبکر و عمر و عثمان خواهد شد. عقیده مگر مسئله کوچکی نیست که بیاد هر اراجیش بافی، هر احمق و ملعون و مرتدی مثل تیجانی بیاد احارت کنه؟ کور خوندید آقای تیجانی؟ و مطمئنم اگر این حرف ها و این عمل کرده شبکه جاهلان به گوش رهبر معظم انقلاب برسه، قطعا برخورد خواهد کرد که امروز جهان اسلام نیاز به وحدت داره. آمریکا از اون طرف شلیک میکنه، کربلایی که 100% شیعه هست به خاک کشیده، فلوجهی که 100% سنی هم هست به خاک کشیده و به خون کشیده هست. شیعه و سنی مطرح نیست، براش اسلام مطرحه. جاداش میام از شبکه ملی که مخصوص ملت ایرانه، بحثهای ملی رو مطرح میکرد، دین رو مطرح میکرد، اسلام رو از اسلام دفاع میکرد، نه مذهب. و کاش فقط از مذهب شیعه دفاع میکرد، مذهب اهل سنت رو مورد تنقید و اعتراض و اهانت قرار نمیداد. چه برداشت میکنن دنیای بعد؟ جوونا شما ناراحت نباشید، یه خوشخبری بهتون بدم، شما ناراحت نباشید، به خدا قسم این مسائل به نفع ماست. ما بعضی موقع خواب میشیم، خواب خرگوشی اهل سنت، خیلی زود خواب میشیم ما، بری یهو یه تلنگور ایجاد میشه، تو روزنامه یه اهانتی میشه، تو تلویزیون یه اهانتی میشه، همه بیدار میشن، سر جاشون بلند میشن. من خودم این تیجانی رو نمیشناختم واقعا،
حالا شیلی بودم مولانا دامنی میگفت این تیجانی تو کدوم گوره کدوم سوراخی رفته که بیاد من دنبالش بشم. 16 سال داد زد مولانا دامنی. من این تو کدوم گوری بود. حالا فکر کرده دامنی رفته کسی نیست. کس نباشد در سرا آقای موش تیجانی باشد قد خدا. اما کور خوندی تیجانی شاگردان دامنی. دامنی شاگردانی تربیت کرد که الان و حاضرن اگر واقعا فضای طلبگی و بحث علمی باشه شاگردان دامنی حاضرن بیان در پشت تلویزیون و صدا و سیما راحت با تو بحث کنن ببینن اون موقع واقعا مرد میدان که خواهد.